با درود به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم و مثل همیشه در اول برنامه برای شما آرزوی تندرستی و سلامتی میکنم. متاسفانه در رابطه با مدیریت سلامت هر چقدر هم بگیم باز هم مردم در سراسر دنیا و مخصوصا در کشور ما یا یه سریشون به اطلاعات دقیق دسترسی ندارن و یا یه سریا به خاطر اهمیت ندادن به مدیریت سلامت دچار یه سری بیماری ها و ناراحتی های میشن که اون موقع تمام مسائل زندگی تحت شعاع این بیماری قرار میگیرن و شاید برای شمایی که آسیب نداشتین تا حالا یا بیماری نداشتین یه سری نکاتی اصلا قابل اهمیت نباشه و بهشون توجه نکرده باشیم. به طور مثال یکی از اینها بازگشت به کار و امورات زندگی هست که بحث امروز ما هم همینه، چگونه و در چه شرایطی به محیط کاری برگردیم بعد از یک دوره ریکاوری و دست پنجه زدن با بیماری هایی که متاسفانه بعضی وقتا چندین ماه آدم رو میتونن دچار ناراحتی بکنن و بعضی وقتا هم چندین سال طول میکشه تا یک نفر بتونه به کارش برگرده. خب در اکثر مواقع یه سری بیماری هایی خیلی یهویی پیش میان. به طور مثال یکی میفته دستش میشکنه یا پاش میشکنه یا یه سری تصادفات که متاسفانه آمار تصادفات در کشور ما خیلی بالاست. امیدوارم که تا زمانی که مسئولیت پذیری خواهیم داشت شما بینندگان عزیز در رانندگی دقت بکنید و مطمئن باشید که با رعایت یه سری نکات میتونید از جان خودتون و عزیزان دیگه پیشگیری بکنید و مراقب جانتون باشید، چرا که یه تصادف ساده میتونه باعث ده‌ها مشکل و ناراحتی برای چندین نفر بشه. و یا یه نفر یه صبح روز از خواب بیدار میشه یا میبینه کمردرد خیلی شدیدی گرفته که مشکلات زیادی براش ایجاد میکنه. در کنار این یه سری بیماری های ارگان های داخلی تا ناراحتی های قلب، عروق و بیماری های نورولوژی و بعضی وقتا هم یک آسیب های دستگاه اسکلت مثل پارگی مینیسک زانو و یا پیچ خوردگی مچ پا نمیذاره که شما از پله خونتون برین پایین یا حتی بتونید راه برید در آن چند هفته اول. و معمولا اتفاقی که میفته خب اگه آسیب شدید باشه یا بیماری حالت بدی داشته باشه تنها راه حل اینه که شما از خونه نرید بیرون و استراحت بکنید در اون چند روز اول و این چند روز استراحت بعضی وقتا به چندین ماه و چندین سال طول میکشه متاسفانه و دلیل اون هم یا وخیم بودن بیماری یا عدم درمان درست و یا مشکلات روحی روانی که افراد پیدا میکنن بعد از بیماری. به طور مثال یه نفری که 50-60 سال عمر داره یا حتی جوانتر 20 ساله 30 ساله یا دچار ضرب مغزی میشه، حالا یا به خاطر تصادف یا بدون هیچ دلیلی خیلی وقتا رگی از مغز میگیره و ضرب مغزی پیش میاد، یا کسانی که مشکلات قلبی عروقی پیدا میکنن یهو بعد از اون بیماری انقدر تحت فشار و استرس روحی روانی قرار میگیرن که وارد یک چرخه منفی در واقع میشن و این زمان این چرخه بر فرض میتونه چندین ماه و چندین سال طول بکشه و این یعنی نتونستن انجام کار معمولیشون. در کنار اینکه کلی مسائل و مشکلات اقتصادی برای خانواده و اون شخص پیش میاره، نرفتن سر کار بعد از چندین هفته این شخص رو یه جورایی دپرس میکنه و غمگین و اندوهگین میشه و از اونجا که بدن به کار کردن عادت نمیکنه یا عادتش از دست میده خیلی وقتا چندین هفته تأخیر دارن در بازگشت به کار. خب یکی از متخصصینی که در رابطه با بازگشت افراد بعد از آسیب و بیماری به کار خیلی مؤثر هست فیزیوتراپی هست و
همکاران فیزیوتراپیست در این مسیر و در برگردوندن افراد به محیط کار و شغلشون نقش خیلی بسیار مهمی دارند. البته اینم واضحه که توصیه ها و ادوایس ها و تکنیک هایی که یک فیزیوتراپیست چه با زبان، چه با دست، چه با ورزش انجام میده خیلی حائز اهمیت هستند. به همون خاطر این در کنار مسئولیت یک فیزیوتراپیست، نقش و آگاهی علمی شخص هم خیلی مهمه که بتونه با چه تکنیک هایی یک فرد رو به محیط کار برگردونه. من شخصا 10 بیمار رو در ماه و در سال داشتم که یکیشون یک آقای 27 ساله استرالیایی بود، هنوزم باشون در تماسم، فرد بسیار خوب، ولی متاسفانه به خاطر کمردرد حدود 1 سال ایشون سر کار نرفت، با اینکه شغل خیلی خوبی هم در یک بانکی داشت، تقریبا از معاونین اون بانک بود، ولی همونجوری که گفتم وارد اون چرخه منفی شد. در واقع این چرخه که میگم چیه؟ شخص بیماری پیدا میکنه، بعد طبیعی است که چند روز باید استراحت بکنه و بعد از وارد شدن به اون مرحله استراحت و عدم کار، عدم تمرین، عدم شروع بهبودی در زمان مناسب، این چرخه شروع شده و در چند هفته ها و ماه های بعدی به خاطر یک نوع دپرشنی که میگیرن و کرونیک پین که مرحله بعدی در واقع فاز مزمن میشن، دیگه شخص یه جورایی روحیه و رغبت به سر کار رفتن رو نداره و اینجاست که همکاران فیزیوتراپیست نقش مهمی دارن. من با این آقا همون روزهای اول شروع کردم، بعد از 2-3 جلسه با ایشون در رابطه با این صحبت که شما بایستی آمادگی پیدا بکنید که به کارتون برگردین، به زودی بهبودیتون به حدی میرسه که میتونین برین سر کار. کم کم با 10 تکنیک مختلف بر مبنای پروفایل کاراکترهای مردم، ببینید دوستان هر شخص یک سری کاراکترهای خاص خودش داره، بر مبنای اونها ما در رشته فیزیوتراپی میایم با اون در واقع درمان رفتار شناختی یا کاگنیتیو بیهیویر تراپی با اینها برخورد میکنیم و بر مبنای اون خصوصیات فردی با اینها یک تکنیک های خاص در واقع یک جا یک تشویق، یک جا یک نوع برخوردهای مختلفی انجام میدیم که این شخص بالاخره آماده شد و یه جلسه که اومده بود دیدم با اشتیاق میگه آیا به نظر شما من آمادم که برم سر کار؟ و منم خیلی قاطع گفتم بله، شما از همین فردا میتونید برید سر کار. و شخصی که 6 ماه تقریبا سر کار نرفته بود با اشتیاق به کار برگشت و جالب اینجا بود که از موقعی هم که به کار برگشت انقدر خوشحال بود، انقدر لذت میبرد که میگفت انگار که من یک چیزی رو از دست داده بودم و واقعیت هم هست. وقتی که ما سر کار نمیری، درسته خب در کشورهای پیشرفته حقوق افراد رو میدن به خاطر بیماری وقتی از سر کار نری، ولی اون روحیه است که از بین میره به خاطر نرفتن سر کار. آدم چقدر میتونه تو خونه بشینه، چقدر میتونی بری سر کوچه و بیای، ولی وقتی سر کار میری با همکارات مشغولی، با خود کارت مشغولی و خودش یک نوع راه حل خیلی خوبیه که بیماریتون بهتر بهبود پیدا بکنه. یا یک خانم دیگه ای که هنوز هم پیش ما میان، ایشون ضرب مغزی شدن، استروک گرفتن و طرف چپش آسیب دیده بود، ولی خب اونقدر شدید نبود و خوشبختانه بعد از چندین هفته ریهابیلیتیشن به یک حدی از توانایی رسیدن که خودشون مستقل راه میرفتن، کار خونه‌شون میکردن. ایشون در قسمت هومن ریسورس میگن استخدامی یک شرکت بزرگی، یک دبیرستانی کار میکنه و وقتی بهشون گفتم شما آماده این که برین سر کار، این هم باز یک شوکه شد و گفت راست میگین؟ گفتم بله شما آماده این و خوشبختانه البته یهویی نمیشه افراد فرستاد سر کار، خیلی فاکتورایی هست که الان بهشون میپردازم، ولی اون پروسه‌ای که در طی چند هفته فیزیوتراپیست این افراد آماده میکنه، این بیماران رو
آماده از نظر فکری آماده میکنه که برگردن سر کار. و این خانم هم برگشت سر کار. اولش پارت تایم گفتیم نیمه وقت کار بکنه که هفته 2 روز، اونم 2 تا نصف روز میرفت. بعد کردیمش هفته 4 روز نصف روز، بعد کردیم هفته 5 روز و همینجوری، بعد هفته 2 تا 1 روز کامل و الان تقریبا 5 روز کامل و فول تایم یا تمام وقت کار میکنه. خب به این رسوندن اینجا به این راحتی ها نیست دوستان عزیز. اینقدر شرایط سختی بعضی وقتا برای یک بیمار با وجود میاد که اصلا میگم حوصله کار رو ندارم. خیلی مخصوصا در این کشورهای اروپایی که میگم چون حق بیماری به اینا، حقوق بیماری به اینا میدن، دیگه میگه من چرا برم کار بکنم. ولی نکته اینجاست که عدم رفتن سر کار خودش باعث تشدید بیماری میشه، نه تنها از نظر فیزیکی چون فعالیت ندارن، بلکه از نظر روحی روانیه که اینا آسیب بیشتر میبینن. ببینید الان این دوران کرونا خیلی ها نرفتین سر کار، همه تجربه کردین که برفرض حتی یکی با قطار یا با ماشینم یا با اتوبوس هم میره سر کار، ولی خب از دم خونه تا ایستگاه قطار اتوبوس پیاده میره، باز 2 تا پله لابد باید بره بالا پایین در ایستگاه اتوبوس و قطار، باز سوار شدن، پیاده شدن، باز چند دقیقه پیاده رفتن تا محل کارشون و در محل کار خیلی ها پله دارن بالا پایین باید برن، 10 بریک یا زنگ استراحت دارن که پا میشن بالا پایین میرن آشپزخونه، میان نهار میخورن. و وقتی به ساعات کاری یه نفر نگاه میکنی میبینی که چندین هزار قدم فقط پیاده روی بوده در طی یک روز کاری، در صورتی که اگه نمیرفت یا در زمان کرونا همه دیدیم تمام اینا از بین رفته بود. به همین لحاظ علاوه بر این که فکرشون مشغول میشه به کارشون، دارن پروژه‌ای را مدیریت میکنن یا کاری را انجام میدن، یا حالا دست به طور فیزیکی یا به طور فکری یه سری کارها هست برفرض فقط یارو پشت کامپیوتر نشسته ولی باز هم مشغولیتی دارن و در کنارش اون روابطی که با همکارا و غیره دارن، اون رفت آمدها، اون توی اتوبوس بودن و توی قطار بودن و توی تاکسی بودن ها، اون صحبت ها و حرفایی که رد و بدل میشه، تمام اینا باعث میشه که این بیمار به جای اینکه 8 ساعت توی خونه به بیماریش فکر میکرد و استرسش بالا میرفت و دپرشنش بدتر میشد، حالا با یک سری چیزای دیگه جایگزین شده. اینی که از نظر تحقیقات هم ثابت شده که بازگشت به کار بایستی در اولویت همه هلسکر پروفشنال ها باشه. در واقع تمام متخصصین رشته پزشکی موظفن بر مبنای مسئولیتشون بیماران را آماده بکنن برای بازگشت به کار. و اگه احیانا یک همکار پزشکی یا فیزیوتراپیستی و یا اکوپیشنال تراپیست ها، همکاران کاردرمان، اینها هم خیلی کمک میکنن که بیمار به محیط کار برگرده. اگه احیانا میریم پیش یک متخصص پزشکی و این بحث بازگشت به کار رو خودش مطرح نمیکنه و یا اهمیتی نمیده، شما بیمار این حق رو دارین که از ایشون راهنمایی بخواین. اگه هم بلد نبود ایشون رو موظف بکنید بره تحقیقات بکنه، بره علمشو بخونه، بره 4 تا مطلب رو سرچ بکنه و یا معرفی بکنه شما رو به یک کسی که میتونه این کار رو برای شما انجام بده. میگم چون کار اصلا راحتی نیست. کسی که کمردرد داره تا وقتی که نمیتونه خوب راه بره، خب بهش بگی برو سر کار اصلا اشتباهه. کسی که مینیسکش انقدر زخم و آسیب شدیدی دیده که نمیتونه پله رو بره بالا پایین، بایستی وقتی میخوای بفرستی سر کار یه عصا برفرض بهش توصیه بکنی برداره. به هر حال راه‌ها و تکنیک‌های مختلفی هست که برای هر بیماری و هر بیمار شرایط متفاوت خواهد بود. اینه که مسائل خیلی پیچیده است و شما حتما به راهنمایی و توصیه یک متخصص نیاز دارید که همونجوری که اشاره کردم همکاران فیزیوتراپیست در این میان نقشه بسیار بسزایی دارن، چرا که علاوه بر اینکه کمک میکنن بیماری شما بهبودی پیدا بکنه، با یه سری تکنیک‌های شما رو آماده میکنن تا با محیط کار برگردید. حالا ببینیم این فاکتورهایی که باعث بیمار رو آماده بکنیم تا با محیط کار برگرده چیا هستن. یکی از اونها اون بهبودی بیماری است. حالا یه سری بیماری ها
تا یک حدی بهبودی پیدا میکنن، یک سری کامل بهبودی پیدا میکنن، یک سری رو هم یک مقدار خیلی کمی بهبودی پیدا میکنن. ولی برای هر شرایطی میشه یک سری توصیه هایی کرد، یک سری راه های میانه‌ای پیدا کرد که یک بیمار به کار برگرده. برفرض یکی کمردرد داره، 2 سال از کمردرد میناله، خب این بیماری را با درمان های فیزیوتراپی میشه تا 100% هم بهتر کرد و در اون مرحله‌ای که آماده برگشته به کار هست ایشونو کمک میکنیم به کار برگرده. یک سری بیماری هایی برفرض مینیسکش پاره شده، میاد فیزیوتراپی، یه 2 ماه سر کار نرفته، شما یه دوره ریهاب کامل انجام میدی، خوب نمیشه و از طرفی هم سر کار هنوز نمیره، میبینی که چاره جز جراحی نیست، توصیه میکنیم برن جراحی بکنن، یا کمردرد یا گردن درد، هر بیماری اسکلتی را و مایچه و اینجور بافتا را یا ما خوب میکنیم و اگر خوب نشد معرفی میکنیم به همکاران متخصصین دیگر. ولی حالا فرض بر این میگیریم که مرحله بهبودی رفته تا 50-60-70%، اونجا هاست که ما بحث برگشت و بازگشت به کار رو پیش میکشیم، چون بیمار اصلا خیلی وقتا به فکرش نمیاد، خیلی وقتا اصلا دوست نداره راجع به این برگشت به کار اصلا فکرشو بکنه و اونجا بر مبنای 4 تا سوال که شرایط کارش چجوریه، حس و مودش در واقع نسبت برگشت به کار چجوریه، با این توجه به این نکات از حدود 60-70% که بهبودی حاصل شد دیگه این بحث میکشیم وسط و در طی چند جلسه بیمار رو آماده میکنیم یا به طور نیمه وقت یا کامل بره سر کار. بعد در کنار این بایستی یه سری آمادگی های انجام بشه. برفرض یک بیمار استروک گرفته، ضربه مغزی گرفته، یک طرفش فلج میشه، این دلیلی نداره که بر نگرده سر کارش. اگه لازم شد با یک عصا، اگه لازم شد با یک اسپلینت یا بریز یا کفشای خاصی که همکاران ارتوز پروتز میتونن تهیه بکنن، اگه لازم شد با یک ماشینی که برای افراد ضربه مغزی تهیه شدن، برفرض اتومات باشه. به هر حال بر مبنای شرایط از حدود 50-60-70% که رسید بهبودی، این شرایط بیمار رو میسنجی، محیط کارش آیا پله داره، آیا نداره، این شخص چجوری قراره بره سر کار، آیا با ماشین میره یا با قطار میره یا پیاده میره یا با تاکسی میره یا یک نفر ایشونو میرسونه و برمیگردونه. تمام اینا رو در نظر میگیری با مشورت با بیمار و اون موقع یه سری هماهنگی انجام میشه. لازم شد یک نامه میدیم به دفترشون، رئیسشون، لازم شد تقاضای یک برفرض ویلچر میشه برای کسی که نیاز داره، یک نفر قطعی نخا داره. خب این دلیل نمیشه که کار نکنه، چون کار نکنه روح و روانش از بین میره. اینه که بر مبنای شرایط افراد و محیط کارشون یه سری هماهنگی های انجام میشه تا این شخص برگرده با محیط کار. یک مسئله‌ای که اینجا خیلی حائز اهمیته، گفتم اون کاگنیتیو فانکشنال تراپی هست که توسط همکاران فیزیوتراپیست انجام میشه، یا درمان رفتار شناختی که حتما یک برنامه در این مورد یا خودم یا با همکاری یکی از همکاران روانشناس برای شما خواهیم گذاشت، چرا که این کاگنیتیو بیهیویر فانکشنال تراپی در فیزیوتراپی خیلی جایگاه بالایی داره و همه بیمارانی که بعد از 3-4 ماه از بیماری رنج میبرن یک نوع حالت دپرشن میگیرن، مسائل روحی روانیشون به هم میخوره و همون دقیقاً مشکل اساسی برای عدم علاقه به برگشت به کاره که ما اون قسمت رو باید درست بکنیم. یک سری افراد برفرض به خاطر فایبرومایالژیا دچار یک کرونیک پین میشن. خب این بیمار بایستی تمام شرایط، نحوه کارش و نوع کارش رو در نظر بگیریم. یک سری شرایطی شاید یک نفر باعث بشه یک کار جدید پیدا بکنه، چون کار قبلی رو به خاطر اون بیماری دیگه نمیتونه انجام بده. اینه که 10 راه و چاره هست رفت آمده به کار و
آمادگی هایی که در محیط کاری لازمه. یکی شاید یک صندلی مخصوصی لازم داشته باشه در محیط کارش. خب بر مبنای یک معرفی نامه از طرف فیزیوتراپیست به رئیس اون نفر در اون بانک یا اون اداره یه صندلی خاص برای این گرفته میشه. یا میزش بر فرض بایستی تغییر پیدا بکنه، کامپیوترش از لپتاپ به کامپیوتر معمولی یا برعکس تغییر پیدا بکنه. حتی نور پردازی محیط کار، تمام اینا میتونه برای مبنای بیماری های مختلف تغییراتی انجام بشه، هماهنگی انجام بشه که شخص بتونه به کار برگرده و از ارگونومیک بگیرین تا مسائل مختلف محیط کاری همه را همکاران فیزیوتراپیست میتونن توصیه بکنن. حتی لازم شد پا میشیم میریم محیط کار یک نفر سر میزنیم ببینیم اونجا واقعا چه کمبودها و نقص‌هایی برای برگشت یک نفر به محیط کار داره که توصیه‌های لازم رو بکنیم. و مسئله اصلی مهم دیگه اون در واقع ادامه دادن به درمان اون شخص است. اگه حتی یک نفر برفرض طرف چپش فلج شده مثل این ضرب مغزی و بهبودی کاملا پیدا نمیکنه، ولی باز خیلی کارها هست که میشه ادامه داد با یه سری تمرین‌ها که تقویت بشن بافتا و بتونه به کارش ادامه بده. یا یک نفر کمردرد طولانی داشته، یک همون فایبرومالژیا یا بیماری قلب و عروق، با یه سری تمرین‌های درست و مداوم در طولانی مدت میتونیم این شخص در محیط کار نگه داریم. این نکته آخریه که می‌خواستم بهش بگم. پس بازگشت به کار یک نکته است، نگه داشتن شخص در محیط کارم باز نکته مهمیه که بتونه شخص با همکاراش در ارتباط باشه، در محیط کار باشه و مشکلش بدتر نشه. پس از نظر فیزیکی و درمان‌های فیزیوتراپی شخص رو بهبودی کامل میرسونیم. اگه بهبودی کامل حاصل نشد به 50-60% و تا حد ممکن ایشون رو کمک میکنیم که آماده بشه از نظر فیزیکی و روحی روانی با حرفا و توصیه‌ای که میکنیم شخص علاقش به کار برگرده و بره محیط کار. حالا لازم شده هفته 4 ساعت یا 40 ساعت یا هر چقدر که در حد توانشه. و برای موندن در محیط کارم باز یه سری بیماران شاید لازم باشه هر 2 هفته هر 1 ماه یه بار بیان پیش فیزیوتراپیستشون که توصیه و نکات لازم بهشون بگه. و از همه مهمتر تقویت بدنی دوستان. هر بیماری باعث ضعف بدن میشه و با تقویت درست اون هاست که میتونیم شخص رو در محیط کار نگه داریم. اینه که دوستانی که بیماری دارن بعد از بهبودی هم هر 1-2 ماهی به فیزیوتراپیستون سر بزنید و توصیه و نکات لازم از ایشون کمک بگیرید. و عزیزانی هم که در لندن هستن ما در خدمتتون هستیم و امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و برگشت به کار رو همیشه در اولویتتون بذارید. عجله هم نداشته باشین. لازم شد 1 هفته 4 هفته 2 ماه هم لازم شد استراحت میکنید، ولی موقعی که آمادگی دارید بایستی تعلیل نکنید، بایستی برگردید با محیط کار که بهبودیتون کامل بشه. خب امیدوارم که این برنامه هم مورد استفاده قرار گرفته باشه. به سوشال میدیا ما مراجعه بکنید، اینستاگرام ما رو فراموش نکنید _فیزیوتراپی، تلگرام ما روز کلینیک فیزیو و یوتیوب ما که روز کلینیک پرفورمنس فیزیوتراپی هست. خوشبختانه افراد خیلی زیادی برنامه ها رو میبینن. امیدوارم که شما هم استفاده بکنید و به دوستانتون بفرستید. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. شب و روز خوش. خدا نگهدار.